اگه به این ویدیو رسیدی یه دقیقه صبر کن، یه ماجرایی رو برات تعریف کنم که برای خودم حسابی جذاب و جالب بود. مطمئنم که تو هم خوشت میاد و لذت میبری. شاید سال هاست که داری هلند زندگی میکنی یا مسافرت کردی به هلند و مثل من فکر میکنی که هلند رو میشناسی. چند روز پیش پای حرفای یه خانم سالمند اصیل هلندی آمستردامی نشستم و کلی جریانات جالب و مهیج برام تعریف کرد که تصمیم گرفتم بیام توی یه ویدیو برای شما بگم. درود رفقا، شکو هستم و خوش اومدین به کانال گلوری تریپس. همونطوری که از اسم کانال مشخصه، توی این ویدیوها در مورد سفر به شهرهای مختلف، دیدن گوشه و کنار دنیا، ایونت های جذاب گوشه و کنار اروپا خصوصا هلند ویدیو میذارم براتون، اما همیشه سعی کردم از چیزهایی براتون بگم که کمتر گفته شده، کمتر شما جایی شنیدین، که هم جذاب باشه هم جدید باشه. پس اگر این مدل ویدیوها رو دوست داری یه ثانیه سابسکرایب بکن و ویدیو رو هم لایک یادت نره، چون میدونم که اگر بخوای گوشه و کنار شهرهای مختلف مثلا همین آمستردام رو ببینی، با یه سرچ ساده کلی ویدیو جذاب میتونی ببینی با کیفیت‌های خوب و از زوایای مختلف. اگر بخوای اطلاعاتی بگیری در مورد هتل، لوکیشن، کجا بری کجا ببینی، هم خیلی راحت امروز روز با سرچ بهش میرسی. اما چیزهای جدیده که از زبون خود محلیا بشنوی و یا یه تاریخی که باید بری در موردش تحقیق کنی، بخونی، بعد بیای بگی. و من فکر میکنم که از یه چیز جدید، از یه زاویه نگاه جدید اگر که براتون ویدیو بذارم جذاب‌تر و بیشتر خوشتون میاد. البته نظرتون رو خوشحال میشم که کامنت کنین برام. اما قبل از این که براتون تعریف بکنم که چی شنیدم، بذارین یه سوال ازتون بپرسم. هر جایی توی هر فیلم و سریالی 3 زبدر قرمز که میبینی، بلافاصله مغزتون فرما میده که آمستردام هلنده اینجا. خب چرا نماد آمستردام هلند 3 زبدر قرمزه؟ بچه‌ها، من این از چندین نفر پرسیدم، خیلی جواب میدادن، گفتن که ربط داره به اون 3 ایکس بزرگ سالان مثبت 18 و یا بعضی هم میگفتن به خاطر اون نورهای قرمز خیابون رد لایته. نه، هیچ ربطی به این موضوع نداره و اصلا ماجرا مال 2 قرن جلوتر از اینه که منطقه‌ای به نام رد لایت توی آمستردام به وجود بیاد. جلوتر در مورد این قضیه میخوام بهتون بگم که چجوری به وجود اومد. خیلی به نظرم جالب بود چیزی که شنیدم، اما اول این قضیه 3 زبدرها رو بهتون بگم. این 3 زبدر اتفاقا نماد کاملا مذهبیه. ماجرا برمیگرده به قرن 14-15 میلادی که یه خانواده خیلی قدرتمندی در آمستردام زندگی میکردن که بیشتر زمینهای آمستردام هم مال اونها بوده، به نام، اگه فامیلشون رو اشتباه نکنم، به نام پرسین. این خانواده تصمیم میگیرن، اون موقع خیلی مد بوده و باب بوده، یه نماد خانوادگی برای خودشون در نظر بگیرن. میان چون مسیحی بودن، میان صلیب سنت آندریاس رو به عنوان نماد خانوادگیشون در نظر میگیرن. حالا این سنت آندریاس کی هست و چی هست؟ یکی از حواریون عیسی مسیحه که از ایمانش دست بر نمیداره و میگن مصلوبش میکنن. وقتی میخواستن مصلوبش کنن، میگه من انقدر قدیس نیستم مثل عیسی مسیح که روی صلیب صاف مثل اون دقیقاً مصلوب بشم و صلیبش رو مورب میذارن. اما چرا 3 تاست؟ به دلیل اینکه چند تا حکایت داره. یه حکایتش اینه که میگن خداوند از 3 بلای اصلی آمستردام رو نجات داده: طاعون، سیل و آتش. یک حکایت دیگه هست که میگن نماد قدرت و آزادی و شجاعت، و یک نماد کاملا مذهبیه که تبدیل شده به نماد آزادترین شهر دنیا، مهد آزادی دنیا. خیلی جالبه به نظر من واقعا این تضاد. اما براتون بگم
از نورهای قرمز نئونی و تاریخشون و اصلا چرا این نورهای قرمز نئونی، چرا آمستردام، چرا روتردام نه، چرا لندن نه، چرا هامبورگ نه. خب اینا هم همه یه شرایطی شبیه به آمستردام میتونستن داشته باشن. و چرا اون منطقه و همه اینها علامت سواله. اما براتون جریان تعریف کنم خیلی باحال. قرن 16 و 17 میلادی آمستردام هلند تقریبا میشه گفت شده سیلیکون ولی دنیا، سیلیکون ولی امروز دنیا. و تجارت جهانی اینجا خیلی پررنگه، از تجارت ادویه، طلا، بردهداری و اون کمپانی هند شرقی هم که کلی معروفه تو دنیا. و خلاصه کشتی‌هایی که بعد از ماه‌ها روی آب بودن و تجارت کردن میرسن به آمستردام و این ملوان‌ها و ناخداها و بیزینسمن هایی که بعد از ماه‌ها روی آب بودن با یه جیب پرپول دنبال چی؟ دنبال یه جای راحت برای خواب و یه خورد و خوراک و عشق و حال. از اون طرف این شهر یه سری خانوم هایی زندگی میکنن که یا دوست دارن مستقل باشن و یا سالهای زیادیه که شوهرشون با همین کشتی ها برای تجارت رفته، حالا برنگشته به هر علتی و نیاز دارن که امرار معاش کنن. به طبع یه عرضه و تقاضای نانوشته ای اونجا شکل میگیره بین این ملوان ها و ناخداها با این خانوم ها. اما وقتی این ناخداها و این ملوان ها به آمستردام میرسن، از کجا بدونن که چه خونه‌ای چه خبره؟ پس یه سری کد باز میاد این وسط، کد نانوشته. فانوس هایی که پشت در این خونه ها میذاشتن قرمز بوده، یا یه رنگ قرمز میکردن یا شیشه‌ش رو قرمز میکردن، در حال رنگش قرمز بوده که نشون میداده این خونه خدمات ارائه میده. در ضمن نحوه کشیدن پرده اون خونه و یه صندلی که رسم بوده پشت پنجره میذاشتن هم نشون دهنده این بوده که اون خونه تو اون لحظه میتونه مهمون جدیدی رو اکسپت کنه یا نه. که البته هم رنگ قرمز اون فانوس ها، همون پرده با همون صندلی امروز روز هم توی اون خیابون و توی اون محله بابه و توریستایی که برای دیدن اون فضای تاریخی و اون نماد آزادی میرن اونجا و قدم میزنن میبینن پشت این پنجره های نور قرمز و اون دنیایی که پشت اون پنجره هاست یه صندلی و یه پرده هم اصولا هست. آمستردامی های باهوش اون زمان تصمیم گرفتن که به جای مخالفت و مقاومت در مقابل این قضیه تحمل اجتماعیشون رو ببرن بالا و تصمیم بگیرن که دیگران رو قضاوت نکنن. اون موقع یه ضرب المثلی هم توی آمستردامی ها خیلی باب بوده، توی هلندی ها خیلی باب بوده که همسایه خوب خیلی بهتر از یه دوست دوره. پس خیلی هم هوای همسایه‌شون رو داشتن. پس دفعه بعد که در مورد این خیابون شنیدی، بدون فقط یه خیابون با نور قرمز و نشون دادن آزادی نیست، اینجا یه تاریخ 600 ساله پشتشه، یک سیاست 600 ساله پشتشه که امروز آمستردام رو تبدیل کرده به مهد آزادی دنیا. حدود سال 2000 بود که دولت هلند تصمیم میگیره که این مسئله رو قانونی تر کنه که بتونه بیشتر کنترل کنه، که آسیب کمتری به اون کسانی که انتخاب کردن که شغلشون این باشه و از این راه درآمد داشته باشن. توی همون سالها توی این کشمکش و این جنگ بین کسانی که واقعا نظر مخالف داشتن با قانونی شدن این مسئله، حتی یه خانومی که شغلش سالها این بوده میاد با کمک هنرمندان اون زمان در هلند یک مجسمه ای رو میسازه
در ابتدای خیابون رد لایت، دقیقاً جلوی یک کلیسای خیلی قدیمی که خیلی با غرور وایستاده، یه دستش هم توی کمرشه و شعارشون چیه؟ این شعار که ما انسانیم، حق انتخاب داریم و لایق احترام هستیم. یه اتحادیه هم درست کردن که اسمشو گذاشتن پراود، یعنی افتخار، که خانم هایی که شغلشون اینه زیر پوشش اون اتحادیه باشن که آسیب نبینن، مورد خشونت قرار نگیرن. پس اومدن به جای این که یه معضل اجتماعی رو بهش فشار بیارن، اکسپت نکنن و از جلوی چشم پنهونش بکنن، گفتن اگه پنهون بشه و بره زیر زمین، کنترل کردنش و آسیب‌هاش بیشتر میشه، پس بهتره روی زمین باشه جلوی چشممون که بتونیم کنترلش کنیم. در مورد این مجسمه بلا بهتون بگم، دقیقاً توی 10 متری کلیسا آلد کرک قرار گرفته، یعنی یک کلیسای خیلی قدیمی. این مجسمه بلاست و این مجسمه نماد رد لایت دیستریکته و خانوم هایی که از این راه امرار معاش میکنن. دقیقاً این مجسمه ابتدای خیابون رد لایت دیستریکت که نمادش این چراغ‌های قرمزیه که میبینیم. البته اجازه فیلم برداری از نزدیکتر نیست. این مجسمه اینجا قرار داره و پشت سر این مجسمه دقیقاً کلیساست که میخواد بگه کسی که میاد اینجا دعا میکنه و کسی که میره زندگی شخصی داشته باشه، هیچ کدومو نباید قضاوت بکنین و هر کی سرش تو کار خودش باشه. اما یه چیزی رو حتما بهش دقت بکنین. اگر که توی این منطقه میخواین قدم بزنین و ببینین، قطعا دوربینتون نباید روشن باشه، چون اگر که فیلم بگیرین، نه تنها اون افرادی که اونجا کار میکنن ناراحت میشن و میان بیرون، ممکنه برخورد و یا رفتار خوبی باهاتون نداشته باشن. اگر پلیس هم شما رو بگیره، کل فولدر عکس و ویدیوتون رو پاک میکنه، یعنی نمیشه سلکت کنه اونایی که تو منطقه گرفتین و فقط پاک کنه. پس ویدیو نگیرین. اگر خواستین ویدیو بگیرین، تو سوشال مدیا با دوستاتون به اشتراک بذارین یا خاطرش رو داشته باشین. یک موزه درست کردن توی همون حوالی اون خیابون، رد لایت رو با تاریخش بازسازی کردن. اونجا میتونین عکس بگیرین، تاریخش رو بخونین. بعد جالبه بهتون بگم یه اتاق اعتراف داره اونجا، خیلی ها رفتن اونجا و یه نوتی نوشتن. شما هم میتونین برین هم نوت بنویسین، هم چیزایی که بقیه نوشتن رو بخونین. خیلی داستانه جالبی نوشتن. مثلا یکی نوشته که نمیدونم چرا سر از این اتاقا در آوردم. یکی دیگه نوشته که من میرفتم اونجا، عادت کرده بودم به اینکه فقط نگاهش کنم، هیچ کار دیگه ای انجام نمیدادم و خلاصه داستانای خیلی جالبی هم شما اونجا میتونین بخونین و ببینین. خب اگه تا اینجای برنامه رو با من همراه بودی و خوشت اومده، یه لایک 1 دقیقه‌ای بزنین بغل که من کلی خوشحال کنی و انرژی بهم بفرستی. در ضمن اگر دوست داری که با هم همراه باشیم و اینجوری شهرهای مختلف و ایونت‌های مختلف رو بررسی کنیم و در موردش بدونیم، هم سابسکرایب یادت نره. اما بگم برات از اون نمای خوشگلی که وای میستی جلوی کلیسای آلد کرک آمستردام، روی اون خیابونای سنگ فرشی و عکسای توریستی میگیری، و یا اینکه اصلا تصویرش رو توی یک فیلم یا ویدیویی میبینی. بچه‌ها باورتون میشه اون روی اون خیابونای سنگ فرشی وقتی که راه میری، در واقع داری روی 10,000 تا قبر دست جمعی و روی هم دفن شده راه میری. فکر میکنم اگه اشتباه نکنم حتی همسر رامبراند، نقاش معروف هلندی، هم همونجا دفن شده. مال خیلی سالهای پیش قضیه برمیگرده به قرن 15ام، 14ام، 15ام که جا کم بوده. آمستردام یهو دوچار یه سری مرگ و میرهای دست جمعی میشده، حالا به هر دلیلی، و اونجا گورهای دست جمعی بوده و روی هم طبقاتی دفن میکرد. خلاصه که گوشه و کنار آمستردام پر از داستانهای جالب و تاریخ شنیدنی و گفتنی. فقط اون چیزی نیست که توی ظاهر داریم میبینیمش.
اگر که هر سوالی در مورد آمستردام داشتی یا دوست داشتین ویدیو متفاوت تری در مورد آمستردام براتون درست کنم، کامنت بذارین و بهت پیشنهاد میکنم که ویدیو زندان و ویدیویی که برای تولد رامبراند درست کردم رو ببین. کلی داستانهای جالب و کمتر گفته شده توش از من میتونی بشنوی.